به نام خدا. کیمیاگر اثر پائولو کوئلو داستانی در مورد چوپان جوانی به نام سانتیاگوه. در این افسانه نویسنده با استفاده از رئالیسم جادویی سفر فیزیکی و معنوی سانتیاگو رو به تصویر میکشه. سانتیاگو که در آندلس اسپانیا زندگی میکرد چوپانی فقیر بود که میخواست تنها با گوسفندانش پرسه بزنه، از شراب لذت ببره و یک کتاب خوب بخونه. با این حال سرنوشت به شکل یک خواب و رویای تکراری در مورد گنجی که در پایه اهرام مصر پنهان شده دخالت میکنه. سانتیاگو با ملکیسدک مرد خردمند و پادشاه عجیب و غریبی از سرزمین دور آشنا شد. ملکیسدک برای کسانی ظاهر میشه که به دنبال افسانه شخصی یا عمیق‌ترین هدف زندگی خود هستند. به زودی سانتیاگو تصمیم گرفت گله خودش رو بفروشه و به جستجوی گنج بره. ملکیسدک به سانتیاگو 2 سنگ داد. یک سنگ سیاه به نام اوریم به معنای بله و یک سنگ سفید به نام تومیم به معنای نه. اگه سانتیاگو نتونه نشانه ها رو بفهمه، باید با اینها مشورت کنه. او برای جستجوی گنج و افسانه شخصی خودش عازم آفریقا شد. متاسفانه دارایی سانتیاگو در اولین روز اقامتش در طنجه در کشور مراکش مورد سرقت قرار گرفت و کاملا تنها موند. سانتیاگو که نمیتونست حتی یک کلمه عربی صحبت کنه، به فکر تسلیم شدن و برگشتن افتاد، اما سخنان مرد حکیم را به خاطر آورد و از برگشتن منصرف شد. در نهایت در یک مغازه بلور فروشی شغلی پیدا کرد و برای 1 سال در آنجا مشغول به کار شد و پول کافی برای خرید 1 گله گوسفند جدید و بازگشت به خانه به دست آورد. ولی در عوض تصمیم گرفت به کاروانی بپیونده که از راه صحرا به مصر میرفت. به این ترتیب به رویای خود نزدیک میشد. در کاروان سانتیاگو با مردی انگلیسی ملاقات کرد که تمام راه را به آفریقا آمده بود تا یک کیمیاگر مشهور را پیدا کند. همسفر جدید او 2 سنگ درست مثل سنگ‌های سانتیاگو حمل می‌کرد و معتقد بود تصادفی نیست که آن 2 با هم آشنا شدند. سانتیاگو معتقد بود که عقاید مرد انگلیسی شبیه به اندیشه‌های ملکیسدک است و هر دوی آنها از روح جهان صحبت می‌کنند که همه انسان‌ها به آن متصلند. مرد انگلیسی همچنین نشون داد که هدف کیمیاگری کشف اکسیر اعظمه که شامل مایعی به نام اکسیر زندگی و جامدی به نام سنگ فلاسفه یا سنگ جادو است. هنگامی که اونها در نهایت به واحه الفیوم خانه کیمیاگر برجسته رسیدند، سانتیاگو با دختر زیبایی به نام فاطمه آشنا شد و بلافاصله عاشق او شد. او به زودی متوجه شد که عشق مانند افسانه شخصی مستقیما از روح جهان میاد. روزی از روزها سانتیاگو در حالی که در صحرا قدم میزد دچار مکاشفه کوتاه و سریع شد. یک لشکر با شمشیرهای برهنه وارد واحه شدند. مکاشفه خیلی زود پایان یافت، اما به شدت او را تحت تاثیر قرار داد. او با عجله برگشت تا به بزرگان واحه هشدار دهد. روز بعد طبق پیشبینی سانتیاگو 500 نفر مرد مسلح وارد واحه شدند. مردان واحه همه متجاوزان را کشتند. رئیس واحه 50 قطعه طلا به سانتیاگو داد و به او سمت مشاور را پیشنهاد کرد. سانتیاگو در نظر داشت به جای جستجوی اهرام با عشق تازه یافته‌اش فاطمه در واحه بمونه. اما فاطمه به سانتیاگو گفت که نیاز او به تحقق هدفش رو درک میکنه و ادامه داد زنان صحرا به آزادی مردان خود افتخار میکنند. اگر من بخشی از افسانه تو باشم، روزی به من باز خواهی گشت. این باعث سردرگمی سانتیاگو شد چون نمیتوانست عشق و ثروت را از هم جدا کند. کیمیاگر سانتیاگو رو پیدا کرد و بهش گفت که او رو برای رسیدن به گنجش راهنمایی خواهد کرد. در حین حرکت کیمیاگر به سانتیاگو آموخت که قلب میتونه فریب دهنده و خائن باشه. اما بهترین راه برای جلوگیری از فریب خوردن ازش اینه که با دقت بهش گوش بدی. برای یافتن گنج باید به صدای روح دنیا گوش داد. همه چیز روی زمین، حتی مواد معدنی، افسانه شخصی دارند. به همین دلیله که کیمیاگران میتونن هر فلزی رو به طلا تبدیل کنن. اونا فقط به فلز کمک میکنن تا به افسانه شخصی خودش برسه. هنگامی که 2 مسافر توسط قبیله متخاصم اسیر میشن، کیمیاگر در تلاش برای نجات جونشون ادعا میکنه که سانتیاگو یه جادوگره که میتونه خودش رو به باد تبدیل کنه. سانتیاگو نمیدونه چی کار کنه، اما در نهایت با اذعان به اینکه قلب او و روح جهان یکی هستن شروع به دعا میکنه.
فوراً باد میپیچه و سانتیاگو ناپدید میشه و دوباره در طرف دیگر اردوگاه ظاهر میشه. رؤسای قبایل چنان تحت تاثیر قرار میگیرن که مسافران رو رها میکنن. روز بعد مردم به صومعه‌ای رسیدند. کیمیاگر از گهت سنگ جادویی خود برای تبدیل سرب به مقداری طلا استفاده کرد و مقداری را به سانتیاگو و مقداری را به یک راهب داد. سانتیاگو به تنهایی به مسیر خود به سمت اهرام ادامه داد. سده‌های بیشمار اهرام مصر را دید. حال اگر می‌خواست می‌توانست به عقب برگردد، چون فهمیده بود که گنج واقعی طلا یا جواهرات نیست، بلکه خردی است که از سفر و عشقش به فاطمه به دست آورده است. اما حال او به گنجش رسیده بود. قلبش به او گفت که جایی را که سوسک طلایی در آن حرکت می‌کرد بکند، چون آموخته بود که در مصر سوسک‌های طلایی یک نماد ایزدی‌اند. هنگام که شروع به کندن کرد، صدای قدم‌هایی را شنید. دزدان او را به طرز وحشیانه‌ای کتک زدند و تمام پولش را گرفتند. سانتیاگو احساس می‌کرد مرگش نزدیک است. سعی کرد توضیح دهد که به دنبال گنجی می‌گردد، که یکی از مردان به او گفت که او یک احمق است. سارق به سانتیاگو توضیح داد که او نیز یک خواب تکراری دیده که همان گنج را به تصویر می‌کشد. اما در خواب او گنج در اسپانیا بوده است. با این حال او آنقدر احمق نبوده که به دنبال اون بره. پس از رفتن دزدا، سانتیاگو با خوشحالی بلند شد و متوجه شد که گنج تمام مدت در اسپانیا بوده است. در بازگشت به آندلس، سانتیاگو سوراخی را در پایه درخت چنار حفر کرد، جایی که برای اولین بار رویای خود را در مورد گنج دیده بود. او صندوقی پر از طلا پیدا کرد. همانطور که کیمیاگر میگفت همه رازهایی که دارد ساده است، گنج نیز همیشه در خانه بوده است. سانتیاگو نزد فاطمه بازگشت و پیشگویی کیمیاگر را تایید کرد. در نهایت سانتیاگو تونست به افسانه شخصی خودش برسه و عشق واقعی خودش رو پیدا کنه. برای شنیدن خلاصه کتاب‌ها و داستان‌های جذاب ایران و سایر ملل به صورت تصویری و ویدیویی، لطفاً کانال ما رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو فعال کنید تا هیچ محتوایی رو از دست ندید.